سلام به همه دوستان و همراهان عزیز چنل نظم. امیدوارم در راهی که پیش روتون هست، در راه رسیدن به آرزوها و اهدافتون بتونید با ترس هاتون مواجه بشید تا اتفاقات خوب رو برای خودتون رقم بزنید. چون همیشه چیزهای سختی که میخواید در پس ترس هاتون قرار داره و تا وقتی که ترس رو کنار نزنید نمیتونید به خواسته واقعیتون برسید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون هست، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، مهاجرت، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. اگر نباد غم دل ز یاد ما ببرد، نهی به حادثه بنیاد ما ز جا ببرد. اگر نه عقل به مستی فرو کشد لنگر، چگونه کشتی از این ورطه بلا ببرد. فغان که با همه کس غایبانه باخت فلک، که کس نبود که دستی از این دغا ببرد. گذار بر ظلمات است خضر راهی کو، مباد کاتش محرومی آب ما ببرد. دل ضعیفم از آن می کشد به طرف چمن، که جان ز مرگ به بیماری صبا ببرد. طبیب عشق منم باده ده که این معجون، فراغت آرد و اندیشه خطا ببرد. بسوخت حافظ و کس حال او به یار نگفت، مگر نسیم پیامی خدای را ببرد. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ با یک ناامیدی سروده شده و حافظ در کمال مهارت، پختگی و احتیاط شرح حال و اتفاقات اون زمان خودش رو بازگو میکنه و همونطور که همیشه برای حافظ معمول بوده، برای از بین بردن و فراموش کردن غم و غصه دنیا و فشار اون زمانه باده نوشیدن و بیخبری رو توصیه میکنه تا مستی بتونه بر عقل پیروز بشه و از اون اتفاقات گذر بکنه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه سختی‌های زندگی فشار زیادی رو به شما وارد کرده و زندگی رو بیش از اندازه به خودتون سخت گرفتید. به هر حال بدونید که از تقدیر نمیشه فرار کرد و باید زندگی رو همونطور که هست پذیرفت و با تلاش و کوشش میشه کشتی زندگی رو از دریای متلاطم نجات بدید. و توصیه حافظ در این غزل اینه که از فکرهای غلط، فکرهای بیهوده دوری بکنید تا بتونید راه درست رو پیدا بکنید. زندگی پردردسری داشتید و اتفاقاتی براتون رخ داده که فکر میکنید با عقل و اندیشه هم نمیتونید اینها رو حل بکنید. در یک تنگنا و تاریکی قرار گرفتید و فکر میکنید حتی یک کورسوی امیدی برای خودتون وجود نداره. بهتر امید به خداوند رو از دلتون بیرون نکنید. حتی در بدترین شرایط هم به این فکر بکنید که خدا پشتیبان شما هست، خدا شما رو حمایت میکنه و دستی از عالم غیب میرسه و شما رو از این گرفتاری نجات خواهد داد. حافظ میگه سعی کنید در زندگیتون به دنبال خواسته های بی اساس، بی پایه نباشید. خواسته های معقول و منطقی داشته باشید. خواسته هاتون قابل دسترسی باشه و اگر غیر از این باشه همیشه ذهنتون درگیره، چون خواسته ها و آرزوهای دست نیافتنی دارید و هر چقدر هم تلاش کنید باز هم به اونها نمیرسید و
این بیشتر باعث ناامیدی شما از زندگی میشه. و این رو بدونید که ما انسان‌ها برای فعالیت و مبارزه خلق شدیم. تمام اختراعات، تمام اکتشافات از اراده قوی و اون فکر و اندیشه انسان‌ها نشأت گرفته. پس شما هم میتونید با کنار گذاشتن فکرهای واهی و بیهوده خودتون رو از راهی که درش گرفتار شدید نجات بدید و مثل کشف یک راه جدید باشید. درسته که راه‌های زیادی رو امتحان کردید و به نتیجه نرسیدید، اما اگر تمرکز بیشتری داشته باشید مطمئن باشید که راهی برای شما باز خواهد شد. و بدونید که هر قفلی کلیدی داره و قفل‌های بدون کلید هم توسط قفل ساز باز میشه. خودتون رو دست کم نگیرید و مطمئن باشید که برای نیتتون یک راهی پیدا میشه. هیچ کس بدون زحمت به جایی نرسیده و اگر میخواید شما هم به مقصدتون برسید سعی کنید به خودتون متکی باشید و وسواس رو از خودتون دور بکنید. همونطور که گفته شد سعی کنید ابتکار داشته باشید، از خلاقیت‌های وجود خودتون استفاده بکنید. شما آدم توانمندی هستید، منتها توی مسیری که قرار گرفتید خیلی خودتون و توانمندی هاتون رو دست کم میگیرید و فکر میکنید چیزهایی که دارید ناکافی هست، در صورتی که اینطور نیست. خب دوستان، در مورد نیت احساسی اگر داشتید، حافظ میگه درگیر ظواهر و به قول معروف رنگ رخسار و زیبایی های کسی شدید که شما رو به درد سر انداخته. بدونید که اولا به هر کسی نمیشه اعتماد کرد، حتی اگر اون شخص از نزدیکان و خویشاوندان شما باشه. و این رو بدونید که از روی ظاهر افراد هم نمیشه به باطن اونها پی برد و بهتره قبل از این که شما از روی ظاهر کسی رو قضاوت بکنید، به کسی دل ببندید یا هر چیز دیگه‌ای، توی روابطتون، مخصوصا در روابط احساسیتون، قبل از اینکه احساساتتون رو بخواید درگیر بکنید سعی کنید شخص مقابلتون رو بشناسید، به یک شناخت نسبی برسید، بعد بهش دل بسپارید. چون که جلوتر که میرید متوجه میشید این شخص اون کسی نیست که شما در ذهنتون پرورش دادید و فکر میکردید. بعد براتون خیلی سخت میشه، اینطوری میشه که اتفاقات خوبی ممکن براتون نیفته و به جای اینکه این شخص بتونه مرهم دردهای شما باشه، دردی به دردهاتون اضافه میکنه و باعث ناراحتی شما میشه. در حقتون بی‌مهری میشه، در حقتون بی‌لطفی میشه و در کنار مشکلاتی که دارید، همونطور که گفته شد، یک مشکل به مشکلاتتون اضافه میشه. پس بهتره قبل از هر چیز نسبت به افرادی که باهاشون در ارتباط هستید یک شناختی داشته باشید. و با توجه به اینکه شما شخصی خیرخواه، عاقل، به موقع، صبور و آرام، با سلیقه و نجیب هستید، حیفه که خودتون رو درگیر مسائل کوچیک بکنید، خودتون رو سرگرم مسائلی بکنید که شما رو از اهداف اصلی زندگیتون بخواد دور بکنه. پس با ارادتون، با تلاشتون اقدام بکنید و به سمت بهترین ها پیش برید. دوستان، یکی از نزدیکان شما به کمکتون احتیاج داره، با خانواده‌تون یک صحبتی بکنید و اگر کمک از دستتون برمیاد نیاز این شخص رو برآورده بکنید. دوستانی که نیت فرزند داشتن، باید بگم 4 فرزند در طالع شما دیده میشه که یکی از فرزندان شما در زمینه‌های علمی دارای یک نبوغ خاصی خواهد شد و پیشرفت‌های زیادی خواهد داشت. و دوستانی که برای بیمارشون نیت داشتن، باید بگم به امید خدا شفا برای ایشون نزدیکه. و نکته‌ای که در انتهای این غزل حافظ داره بهتون توصیه میکنه اینه که در راه رسیدن به اهدافتون، برای کاری که دارید اقدام میکنید، بهتره کارهاتون رو پشت گوش نندازید.
هر کاری رو باید در زمان خاص خودش انجام بدید تا به نتیجه مطلوب و واقعیش برسید. و همونطور که همیشه بهتون توصیه شده، سعی کنید برای اینکه بتونید کارهاتون رو راحت‌تر پیش ببرید یک برنامه ریزی برای خودتون داشته باشید و طبق اون برنامه ریزی کارهاتون رو پیش ببرید. شما زمانی که برای کارهاتون برنامه ریزی نداشته باشید، خب فکر میکنید همیشه وقت دارید، حالا امروز نشد فردا کارم رو انجام میدم. اما در صورتی که شما برای خودتون یک برنامه‌ریزی درست داشته باشید و بدونید مثلا برای 1 ماه آینده باید به یکی از این اهدافتون رسیده باشید، اون موقع هر روزی که میگذره فکر میکنید دارید زمان رو از دست میدید و تلاشتون رو بیشتر میکنید. مثل زمانی که شما یک شغلی دارید، یک سفارشی رو قبول میکنید برای مشتریتون و هر روزی که میگذره نزدیکتر میشید به تحویل کارتون و خب یک زمان خاصی رو برای خودتون در نظر گرفتید و برای اینکه بعد قول نشید سعی میکنید سر زمان خاص خودش اون کار رو به انجام برسونید. و خب چه کسی مهمتر از خودتون؟ درسته که در کاری که دارید انجام میدید شاید تنها باشید، شاید به کسی قولی ندادید و قرار نیست برای کسی کاری رو انجام بدید و بهش تحویل بدید، اما برای خودتون، برای اهدافتون، برای خواسته هاتون ارزش قائل باشید و بدونید که مهمترین شخص زندگیتون خودتون هستید. تا زمانی که خودتون برای خودتون قدم بر ندارید و دلسوزی نکنید، مطمئن باشید کسی هم برای شما دلسوزی نمیکنه و حتی برای شما کاری هم انجام نمیدن. امیدوارم با برنامه‌ریزی دقیقی که انجام میدید بهترین ها در انتظارتون باشه و بهترین ها براتون رقم بخوره. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید.